बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन मुसलमानम मन मुसलमानम मन मुसलमानम मन मुसलमानम वो शहामत गैरतो जुरअतो हम शुजाअत इन हदफ दर रहे दीन व ईमान आक़िबत या ज़फ़र या शहादत आक़िबत या ज़फ़र या शहादत इन हक़ीक़त बदान ऐ मुसलमान शुद फ़दा जान फ़ारूक़ उस्मान हम ज़बान जिगर पारे पारे खालिद हैदर सअद सलमान सद हज़ारों जवान लाल गुन शद इन ज़मीन बहर शान रंग खून शद बेहतरीन बंदगान और रसूलान अश्क खून मोहम्मद बुरून शद अश्क खून मोहम्मद बुरून शद बेहतरीन बंदगान और रसूलान अश्क खून मोहम्मद बुरून शद बंग तकबीर ज़द इक़्तिदार मनस इक़्तिदार मनस यौम शहद व शरफ इफ्तिखार मनस इफ्तिखार मनस दीन अहमद गरीब व अज़ीन است ناله ها در جان پرتنین است در شمال و جنوب شرق و امغر دین حق را خطر در کمین است هم و غم مسلمان مقام است ثروت و کاخ و یا پست و نام است خواب و غفلت سراپا فتاده فتح و پیروزیش هم حرام است فتح و پیروزیش هم حرام است خواب و غفلت سراپا فتاده فتح و پیروزیش هم حرام است بانگ تکبیر و زد اقتدار من است اقتدار من است جام شهد و شرف افتخار من است افتخار من است در فلسطین مسلمان چه حال است ظلم و بیداد و خون ها روان است در عراق و در افغان زمین هم جمله تحت شکنجه کباب است اتحی در قفس آشکارند واندگر خسته و خوار و زارند دیگری ملک و مالش بتارد هر کدام در عذابی دوچارند ای مسلمان بیا پس وفا کن پرچم دین و باید علا کرد پرچم دین و باید علا کرد ای مسلمان بیا پس وفا کن پرچم دین و باید علا کرد بانگ تکبیر و زد اقتدار من است اقتدار من است جام شهد و شرف افتخار من است افتخار من است غیرتت ای مسلمان کجا رفت شوکت و عزتت در فنا رفت گر صحابه ببودن در اینجا نام ذلت به باد هوا رفت بیش از این تا به کی در جهالت تا به کی خواب و در این حقارت زنده کن دین بر حق احمد آن رسولی که گریت برآید آن رسولی که گریت برآید ای خدا در رهت جان نثاریم چون حسینت شهادت شهاریم کربلا در سخون و شجاعت نخل دین با شهادت بکاریم ما به شمشیر الله اکبر ای یهود ای جهان ستمگر انتقامی به حق می ستانیم در پناه خدای مظفر
مسلمانم من مسلمانم